مذاکرات احیای برجام در وین پایان یافت. آیا طرفین به توافق نزدیکتر شدند یا دورتر؟ اگر جمهوری اسلامی متن پیشنهادی اتحادیه اروپا را نپذیرد، گام بعدی کشورهای غربی چیست و چه عواقبی برای ایران دارد؟ در چشم انداز همراه ما باشید. من سیما ثابت هستم. روز بعد از آغاز مجدد مذاکرات احیای برجام، طرفین مذاکره به طور ناگهانی وین را ترک کردند. مقام‌های جمهوری اسلامی می‌گویند در روزهای آینده ملاحظات تکمیلی خود را ارائه می‌کنند، اما مقام‌های غربی می‌گویند متن پیشنهادی اتحادیه اروپا نهایی است و امکان تغییر آن وجود ندارد. از سوی دیگر جمهوری اسلامی شرط بسته شدن پرونده پادمانی ایران در آژانس را مطرح کرده، شرطی که طرف‌های غربی آن را خارج از چارچوب برجام می‌دانند. در چشم انداز امشب به موضوع آینده پرونده اتمی ایران می‌پردازیم. شما هم می‌تونید با هشتگ چشم انداز نظرتون رو با ما و بینندگان در میان بذارید. همکارم احمد صمدی از مقابل محل مذاکرات در میان همراه ماست. آقای صمدی، چه اتفاقی افتاد؟ چی شد که در واقع نمایندگان به سرعت اونجا رو ترک کردن و همه چیز به نظر خیلی سریع و در ظرف 1-2 ساعت اتفاق افتاد؟ همینطوره، دقیقاً امروز ظرف 1-2 ساعت همه چیز تموم شد و باز هم یک پایان باز دیگر برای پرونده هسته‌ای ایران مهیا شد و ما امروز به هر حال جلسه‌ای بود که با حضور یکی از دیپلمات‌های ارشد اروپایی برگزار شد و خب در اونجا تشریح کرد اون چرا که اتفاق افتاده. گفت در این 4 روزی که نشست برگزار شد در هتل کوبرگ به 4 موضوع فنی بود که در واقع اون موضوعات حل و فصل شد و خب اون موضوعات هم مربوط میشد به مسائلی که در خصوص برنامه هسته‌ای ایران بود، در خصوص موضوع غنی‌سازی 60%، موضوع سپاه پاسداران و مسئله دوربین ها و همچنین تضمین ها که خب اعلام شد که این متن دیگه نهایی شده و الان دیگه به هیچ عنوان قابل تغییر و قابل مذاکره نیستش. خب در خصوص مسائل دیگه هم صحبت کرد، از جمله خب میدونیم که مسئله پادمان ها هم یکی از مسائل مهم این پرونده بود که خب گفت اگر از علی باقری کنی در واقع مذاکره کننده ارشد هسته‌ای بپرسید، برای اون حیاتی هستش که حتما باید حل و فصل شه و به برجام برگردن، اما این موضوعی نیستش که به گفتگوهای برجام مربوط بشه و این مسئله هستش که باید بین ایران و بین آژانس بین‌المللی انرژی اتمی حل و فصل بشه. من خودم از او یک سوال کردم و ازش پرسیدم که طرح جایگزین شما چه خواهد بود اگر این مسئله حل و فصل نشه. گفت این ما نیستیم که باید طرح جایگزین داشته باشیم، در واقع طرح جایگزین رو اعضای آژانس بین‌المللی انرژی اتمی یعنی همون شورای حکام و طبیعتاً ایران هستن که باید طرح جایگزین داشته باشن برای این موضوع و از نظر ما این یک متن نهایی هست که قابل اجراست و کامل هستش و میتونه که منافع مالی و منافع اقتصادی برای مردم ایران داشته باشه و از طرف دیگه هم نگرانی های جامعه بین المللی رو رفع بکنه. اما مسئله‌ای که هست، همونطور که گفتی، از نظر اروپایی ها این مسئله تمام شده هستش، اما لحظات پیش آقای اولیانوف اینجا بود و من سعی کردم این سوال طرح به رو از او هم سوال بکنم. به هر حال از کشورهایی هستش که تاثیرگذار هست و همواره از مواضع جمهوری اسلامی ایران حمایت کردن، به ویژه در این دور از مذاکرات که گفت در واقع این مسئله هستش که باید حل و فصل بشه، بعد گفتگوها بین ایران و آژانس ادامه داشته باشه. و بهش گفتم خب ما به زودی نشست شورای حکام رو خواهیم داشت، چقدر فکر می‌کنین که طول بشه که این موضوع حل و فصل بشه؟ گفت شاید چند ماه لازم باشه که مسئله پادمان‌ها حل و فصل بشه و گفتش که با توجه به اینکه ما در ماه سپتامبر نشست شورای حکام رو داریم، فکر نمی‌کنم که در این مدت حل و فصل بشه. در خصوص اینکه آیا خود او هم از به صدا متن ارائه شده رضایت داره، نه، گفت به هر حال هماهنگ کننده مذاکرات آقای انریکه مورا گفته که این متن نهایی است و تمام شده هستش و اینکه درباره هم که آیا فکر میکنه که ایران با این متن ارائه شده موافقت خواهد کرد یا نه، نظرش رو ازش پرسیدن. یکی دیگه از خبرنگاران گفتش که این دیگه به خود ایران بستگی داره که بخواد این متن رو بپذیره یا نپذیره. بسیار خوب، سپاسگزارم از همکارم احمد صمدی از محل مذاکرات در وین که دیپلمات‌های اروپایی ساعتی پیش اونجا رو ترک کردند. برای ادامه برنامه همراه میشیم با مهران براتی، تحلیلگر روابط بین‌الملل، حسین علیزاده، تحلیلگر امور بین‌الملل و حسین آقایی، پژوهشگر امور استراتژیک،
که هر سه مهمان ما هستن. خوش آمد میگم خدمت شما و ما یک عذرخواهی کوچک هم از مخاطبان برنامه داشته باشیم. ما چند ساعت پیش هشتگی رو اعلام کردیم برای موضوع روز برنامه که با توجه به حجم اخبار فوری که داشت از ویر میامد موضوع رو عوض کردیم و به بحث برجام پرداختیم که برای مردم ایران اهمیت بیشتری داره. آقای براتی با شما صحبت رو شروع میکنم که سالهاست پیگیر برنامه اتمی و مذاکرات و هر آنچه که در این حیطه میگذرد هستید. این خروج ناگهانی مقام‌های مذاکره کننده سمت اروپایی به شما چی میگه؟ به نظر شما چه اتفاقی افتاده؟ چرا یه همچین تصمیم گرفتن؟ من این خروج رو ناگهانی نمیبینم. این ادامه خروج‌هایی است که تا به حال هم جمهوری اسلامی انجام داده. ببینید اون چی که جمهوری اسلامی از آژانس بین‌المللی اتمی خواسته در این چند ماه گذشته و اون چی که از آمریکا خواسته، هر دو نشان از این ندارن که جمهوری اسلامی واقعا طالب یک توافق اصولی با آمریکا بوده. از آژانس بین‌المللی اتمی خواسته که بگذره از پاسخ گرفتن به پرسش‌هایی که داشته در مورد مواد رادیواکتیو که در مکان‌های اعلان نشده پیدا کردن. الان آقای عبداللهیان با دبیرکل سازمان ملل تلفنی صحبت میکنن که دبیرکل از آژانس بخواد که این مسائل رو پایان یافته اعلام بکنه. این فقط زمانی ممکنه که آقای گروسی از مقام که استعفا بده و بره. اصلا همچین امکانی وجود نداره. آژانس یک زیر مجموعه سازمان ملل نیست. آژانس یه نهاد مستقله که گزارش‌هایش رو به سازمان ملل میده. حال این که خواستن که به سازمان ملل اعمال فشار بکنه و بخواد که این سوالات دیگه مطرح نکنه، این کار هیچ وقت نمیتونه بکنه و شورای حکام هیچ وقت اجازه نمیده که همچی مسئله انجام بده. در مورد آمریکا هم همینطور. اون چی که از آمریکا خواستن صرف نظر کردن از این که سپاه پاسداران در لیست نیروهای تروریستی بیاد، یا اون چی که مرتب اعلام میکنن در این مورد که باید تضمین اجرای پایدار تعهدات رو بدن، تضمین کنن دیگه تکرار نخواهد شد در دولت‌های آینده، هیچ کدام اینها انجام شدنی نیست. آقای بایدن از این حدود 1500-600 مورد تحریمی که بودن بیش از 1000 گفته میشه تا 1200 مورد رو تحریما رو برداشتن. اون باقی مانده ها هست، نمیتونه اونا رو برداره. قانون کاتسا هست، دست رئیس جمهور بسته است. من نمیدونم رو چه حسابی اصلا ایران فکر میکرده این کارو میشه. متاسفانه در این میان اروپایی‌ها فکر کردن به دلیل مشکلاتی که در تامین انرژی نفت و گاز الان دارن و مایل هستن که نفت و گاز ایران و ونزوئلا به بازار بیاد، اونها فشار زیادی به آمریکا وارد کردن، نوعی سعی میکنن راه‌حل‌های میانی به میدان بیارن. این راه‌حل‌های میانی در نهایت همون راه‌حل غیر قابل انجام خواهد بود. من خوشبینی به این ندارم که الان بازگشتی باشه. حد اکثر این خواهد بود که دوباره فرصت جدیدی به طرفین داده خواهد شد و در این میان هم خب آقای آیت الله خامنه‌ای گفتن که ایشون فتوای ممنوعیت تولید سلاح اتمی رو بردارن. همچی فتوایی اصلا هیچ وقت وجود نداشته. همه فتواهای آیت الله در وبسایت اونها یا در نهای یه جایی با شماره مخصوص با نام مخصوص فتوا همه جا منتشر میشه. شما هیچ کدوم جمهوری اسلامی نمیتونید همچی فتوایی رو پیدا بکنید. بنابراین ایشون هم نخواهد توانست. الان حتما خواهد رفت به این سو که بنا به دلایل امنیتی با فتوایی که پیشین بوده مورد سوال قرار میدیم. همه اینها به هر صورت نشان از این ندارن که اصلا توافقی ممکن باشه. آقای علیزاده شما قضیه رو چطور میبینید؟ حالا فارغ از این که این فتوا وجود داشته باشه یا در عالم پروپاگاندا مطرح شده باشه، الان فکر میکنید وضعیت به کدوم سمت میره؟ آیا دوباره طرفین دارن توپو به هم پاس میدن یا واقعا اونجوری که میگوین تصمیم در اختیار طرف ایرانی قضیه است؟ ببینید صورت مسئله رو ما اول در بیابیم، ببینیم که وضعیت چگونه بودش. تیم مذاکراتی ایران وقتی عوض شد در آقای روحانی افته بود که ما به 80-85 درصد توافق‌ها رسیدیم. بعد از اینکه انتخابات سال 1400 انجام شد، همین موقع‌ها دولت جدید سر کار آمد،
تا اینکه به مذاکرات بازگرده تیم جدید رهبری آقای باقری 3-4 ماه تعلل در کار بودش. من اسم اینو گذاشته بودم دیلی پالیسی. و بعد از اینکه وارد مذاکرات شدم بحث بر سر همون 15% بود. اون 15% اینقدر تا حالا طول کشیده. روشن هستش که تیم آقای باقری با این ادعا وارد شد که ما بیش از تیم پیشین میخواهیم امتیاز بگیریم، اما امروز امتیاز بالاتری نگرفتن که در تلقی من آنچه که قرار بود ایران امتیاز بگیره به سان قطعه یخیست که هی آب شده. گذر زمان اون دیلی پالیسی باعث شده که این قطعه یخ هی کوچکتر و کوچکتر بشه. پس آنچه که دست ایران رو گرفته یا احتمالاً خواهد گرفت بسیار اندک خواهد بود. اما مسئله بازگشت تیم ایران به تهران و پایان یا پایان یافتن این دور مذاکرات اینجا نیست. مسئله امتیازاتی که تیم آقای باقری نتوانست از حاصل کند، نه، بحث اینجا نیست. بحث بر سر این هستش که اتفاقا دریافتن حتی اگر برجام را احیا کنند اهرم فشارهایی بر ایران، بر تهران وجود خواهد داشت. و اهرم فشارها رو نتونستند خودشون بردارن. من ارجاع میدم شما رو به آخرین بیانیه در سایت نور نیوز وابسته به شورای عالی امنیت ملی. در اونجا تصریح کرده که اگر قرار باشه هر گونه فشاری بر روی هر اهرم فشاری روی ایران وجود داشته باشد هیچ توافقی شکل نخواهد گرفت. حالا شما امتیازات بالا باشه یا پایین باشه، اون اهرم فشار مسئله پادمان هستش. مسئله پادمان اشاره به این داره که تهران این در 3 سایت خودش آثار اورانیوم دیده شده، باید در این خصوص پاسخ خوب باشه، روشن و واضح. تهران هم نمیخواد پاسخ بده. پس اگه پاسخ نده برجام هم احیا بشود موضوع ارجاع خواهد شد در شهریور ماه به شورای حکام آژانس و دوباره قطعنامه بعدی و قطعنامه بعدی و رسیدن به شورای امنیت سازمان ملل متحد. در واقع این مسیری است که شما دارین پیش بینی میکنین که اگر با همین وضعیت بره این سیاست تاخیر یا دیلی پالیسی که شما بهش اشاره میکنید منجر به عواقب بدتری میشه. نه تنها امتیاز نمیگیرند که وضعیت روز به روز وخیم‌تر میشه، کما اینکه در مورد پادمان‌ها هم نتونستن به توافق برسن. بله، در واقع میخوام بگم سقف مذاکرات برای اینها این بودش که هم امتیازات رفع تحریم ها رو بگیرن هم اهرم های فشار رو بردارن. در مورد رفع تحریم ها که عملا توصیف کردم مانند یخیست که آب شده، حالا چقدر بدن چقدر نمانده بعدن روشن میشه. اما در مورد برداشته شدن اهرام فشار همون پادمان هیچ تضمینی تا الان گرفته نشده. بیانیه در وبسایت نور نیوز وابسته به شورای عالی امنیت تصریح داره اگر این اهرام فشار باقی باشه توافقی حاصل نخواهد شد. بسیار خوب. آقای شما چطور بررسی میکنین؟ چقدر میشه این حرف در واقع مقام های امنیتی رو که از طریق نور نیوز مطرح میشه به عنوان وبسایتی که رسانه نزدیک به شورای عالی امنیت ملی هست رو باید جدی گرفت؟ به هر حال میدونیم که در یک جاهایی نرمش قهرمان و کرنش قهرمان و نوشیدن جام زرد در مذاکرات پیشین پیش آمده و همیشه در نقطه مذاکره رو پذیرفتن که دیگه جایی برای ادامه دادن نداشتن. در وضعیت فعلی اینکه پادمان ها مطرح شده، نیم نگاه اینها به این هست که همون اتفاقی که در 2015 افتاد که سوال های پاسخ داده نشده جزو مذاکرات بود و اونجا حل و فصل شد با چراغ سبز اوباما و همکاری کری وزیر خارجه وقت آمریکا، الان همون اتفاق بیفته. در حال حاضر چرا این اتفاق نمیفته؟ یعنی در مسائل‌های مربوط به پادمان و اون اتفاقی که در دل آژانس داره میفته الان همه تصریح دارن روش که این از بحث مذاکرات برجامی خارجه. در سال 2015 این قضیه جزوی از این گفتگوها بود و حل و فصل شد. ببینید، من فکر کنم اینجوری شروع بکنم که 4 تا خواسته اصلی به نظر میاد که جمهوری اسلامی داره روی میز مذاکرات. البته ما نمیدونیم واقعا پشت درهای بسته روی میز مذاکرات دیگه چه خبر هستش، ولی اون چیزی که بر اساس رسانه‌ها و در واقع اطلاع داریم این هستش که و اونم برداشت من هست، اون 4 خواسته اصلی که رفع تحریم‌ها هست، دوم ضمانت برای اینکه آمریکا یعنی دولت آمریکا دیگه از هیچ توافقی خارج نشه، سومی خارج کردن سپاه از لیست گروه‌های تروریستی توسط آمریکا، و چهارمی
هم اون مختوم اعلام کردن پرونده اختلافات جمهوری اسلامی با آژانس، یعنی همون مسئله پادمان ها. فکر می کنم معذرت می خوام اگر اجازه بدید، چون در مورد موارد قبلی صحبت کردن و مهمان دیگه، اگه روی بحث سوال های پادمان ها متمرکز بمونیم، برای اینکه خب زمان برنامه محدود است، اگر این بخش رو شما لطف کنید توضیح بدید ممنون میشم. خب بعد در مورد مسئله پادمان ها، ببینید آژانس انرژی آژانس بین‌المللی انرژی اتمی گزارشی رو 30 می 2022 مشخصا ارائه کرد که تو اون گزارشش برخلاف گزارش‌های قبلی به اسم در مورد هر 4 سایت مشکوکی در واقع در جمهوری اسلامی هستش بهش اشاره کرده بود، سایت ترمزآباد، ورامین، مریوان و نویزان، و این خب بی سابقه بود چون که به این 4 سایت به اسم اشاره شده بود. من فکر میکنم که این خواسته جمهوری اسلامی برآورده نخواهد شد. فکر نمیکنم که آژانس بین‌المللی انرژی اتمی بخواد اعتبار خودش رو برای جمهوری اسلامی اینجا مورد خرچه واقع بکنه و هزینه بکنه برای جمهوری اسلامی. و اینجا برای من در مورد این مذاکرات که حالا الان هیچ توافقی حاصل نشده، یعنی فقط ما میدونیم که مذاکرات پایان یافته، برای من بیشتر سوالات و ابهامات مطرح هست تا اینکه من به یک جوابی برسم. فکر میکنم دیگر کارشناسان با این مسئله موافق باشن. مثلا ما الان بجز مسئله پادمان که بهش اشاره کردم، ما الان نمیدونیم که وضعیت سانتریفیوژهای پیشرفته ایران چه خواهد شد. همین آقای اولیانوف نماینده روسیه در مذاکرات احیای برجام آذر امسال 22 آذر امسال گفته بود که سانتریفیوژهایی که ایران داره یا باید از ایران یا کلا باید نابود بشه یا اینکه خارج بشه و پلمب بشه. خب این وضعیت سانتریفیوژها چه خواهد شد؟ مثال دوم، الان ما نمیدونیم که این وضعیت اون بندهای غروب برجام چه خواهد شد. ما میدونیم که طبق برجام برخی از این محدودیت‌های هسته‌ای و غیر هسته‌ای خب توی یک تاریخ مشخصی برداشته میشه، مثلا اکتبر 2023 سال دیگه ما برخی محدودیت‌ها در مورد برنامه موشک‌های بالستیک جمهوری اسلامی برداشته میشه، اکتبر 2024 محدودیت‌ها در مورد بکارگیری سانتریفیوژهای پیشرفته که مسئله اتمی هستش برداشته میشه. آیا به اینها پاسخ داده شده؟ من فکر می‌کنم که اینها ابهامات بسیار جدی هستش. اگه بخوام در واقع اون مسئله پادمان که من اشاره کردم و این ابهامات و پرسش‌ها رو در کنار همدیگه قرار بدیم و با توجه به اینکه من فکر می‌کنم که یک سری از خواسته‌هاش جمهوری اسلامی مجبور هستش که ازش بگذره، من فکر می‌کنم که جمهوری اسلامی همچنان به دنبال خریدن زمان هستش برای اینکه بتونه بمب اتمی رو بسازه و برای اینکه بخواد این سیاست خریدن زمان رو پیش ببره. دو تا بال اصلی در واقع این داره، یکی دکترین اخاذی اتمی هستش، یعنی با تشدید این که بخواد حالا اورانیوم غنی سازی داشته باشه، همین در واقع کارهایی که جمهوری اسلامی میکنه که بخواد بگه در واقع به غرب که من کاملا اون زمان گریز هستی کوتاه شده، من الان در واقع خیلی به یک کشوری تبدیل شدم که در آستانه اتمی شدن هست و عملا غرب رو بترسونه که حتما بیان امتیاز بدن. این یک در واقع بال هست. بال دوم هم تشدید تنش‌های منطقه‌ای هستش. من مطمئن نیستم آیا غرب به خاطر اینکه الان درگیر بحران انرژی هستش به خاطر جنگ اوکراین و همین مسئله که میترسن از اینکه مواد جمهوری اسلامی به اون به اتم دست پیدا بکنه یا کشوری بشه که در آستانه تبدیل شدن به یک در واقع بازیگر اتمی باشه، یعنی دست پیدا بکنه بمب اتم، بخواد فریب در واقع اخاذی اتمی جمهوری اسلامی و در بعد کلانترش این سیاست خریدن زمان رو در واقع بخوره. آقای براتی شما چی فکر میکنید؟ فکر میکنید که در وضعیت فعلی یه همچی اخاذی اتمی ممکن اصلا جواب بده؟ یعنی همین که اروپایی ها میز مذاکره رو ترک کردن و گفتن همین، چند روز پیش هم ضرب الاجل داده بودن برای زمان مذاکره، دیگه این طولانی تر کردن روند رو یک نقطه پایان براش میذاره، یا اینکه نه اینا یه جایی دوباره باز ممکنه برگردن، دوباره ممکنه همین مسیری که تا الان داشتیم ادامه داشته باشه؟ شورای حکام رو ما داریم در یک ماه آینده، بحث پادمان ها وقتی مطرح است به طور مشخص دارن به پی ام دی از صبح تا حالا اشاره میکنن که بحث در واقع ابعاد نظامی برنامه اتمی جمهوری اسلامی است. در یک همچین وضعیتی و نگرانی هایی که وجود داره، میدونیم که در دور قبل محسن فخری زاده عملا همکاری کرده بود، گفته میشد که به طور پنهانی پاسخ داده به برخی از سوالات در اون مقطعی که صحبت بود بر سر ابعاد نظامی برنامه اتمی جمهوری اسلامی. در مقطع فعلی فکر میکنید چه اتفاقی داره میفته در این وادی، در این مرحله که داره پیش میره، و اگه همینطور پیش بره چه وضعیت و چه تبعاتی برای ایران داره؟ دیپلمات های اروپایی معتقدن، این رو میگن، هر چند بعضا در مصاحبه ها میگن ولی در جلسات رسمی نمیگن، اونا معتقدن که جمهوری اسلامی اصلا خیال توافقی نداره
بلکه میخواهد آمریکا رو به اون جهت ببره که پایان مذاکرات رو و شکست مذاکرات رو آمریکا اعلام بکنه، نه جمهوری اسلامی. جمهوری اسلامی کواف سابق بگه، مدعی باشه که ما میخواییم به توافق برسیم، ولی آمریکا خلاف وعده هایی که داده عمل کرده و بازی رو به هم زده. به همون دلایلی که آقای شما در صحبتتون اشاره کردید به اینکه شروطی که مطرح کردن مقام های مذاکره کننده ایرانی، کسانی که از سمت جمهوری اسلامی در مذاکره هستند، تقریبا غیر ممکنه. هیچ کدوم از تضمین هایی که میخوان رو نمیگیرن، هیچ کدوم از این اتفاق هایی که اونها متوازیش هستند رخ نمیده، کما اینکه بحث رفع تحریم های سپاه پاسداران و در واقع حذف نام سپاه از تحریم های لیست گروه های تروریستی نیامد، که بعدا خود مقام های جمهوری اسلامی گفتن این عملا خیلی غربی ها در موردش زیاده روی کرده بودن، نه اصلا جزء صحبت های ما نبوده. در همین مقطع هم باز دوباره همین فشار رو دارن میارن. شما فکر میکنید این سنگ بزرگ علامت نزدن واقعا همونجوری که خودتون دارید؟ سنگ های بزرگتری هم وجود دارن الان. ببینید الان در این گفتگوها جمهوری اسلامی باید تمام اورانیوم بالای 20%، 60% رو همه رو باید پودر کنه و یا باید یه جایی بفروشه. در رابطه با مسئله آب سنگین عراق هم همین وضع وجود داره. در رابطه با سانتیموشا باید اینها رو دمونتاژ کنه، از هم باز کنه، ببره یه جایی انبار کنه. اگر بخواید اون برجام 2015 رو دنبالش باشه. ولی به همون دلایلی که آقایی هم بهش اشاره کردن، جمهوری اسلامی نفعی در این نداره. در این یک سال و نیم دو سال آینده چیزی دستش نمیاد. فکر میکنه یه سری تحریم ها که خود به خود ملغا میشن، بقیه چیزی نید دستش بیاد. راههایی هم پیدا کرده در این مسئله، خب در همراهی با روسیه و با چین راههایی پیدا کرده که از این محدودیت های بانکی و تحریمی بیرون بیاد، اون حداقل رو داشته باشه. و الان وقتی صحبت از این میکنن که ما میرویم به سوی غنی‌سازی 90%، و یا رسما بی افرادی از اونها میان میگن ما در پی تکمیل کلاهک انفجار اتمی هستیم، و یا حتی میگن در یکی از استانها در نظر گرفته شده که این آزمایش به اصطلاح عملی روی انفجار اتمی انجام بگیره. همین اینا رو کی گفته؟ بله، بسیاری از افرادی که در جمهوری اسلامی در این میان به اصطلاح اظهار نظر میکنن مستقیما عضو گروه مذاکره کننده نیستن، از این حرفا زیاد میزنن. اینها نشانها و علائمی هستن که پیامهایی داره جمهوری اسلامی که من الان به اونجایی رسیدم که خودم رو دیگه زیر فشار نمیبینم، بلکه آمریکا، اروپا، شما زیر فشار هستی، من دارم میرم به سوی ساخت بمب اتمی و بمب هم که ساختم دیگه شما نمیتونید با من کاری داشته باشی، بنابراین بیایید اون چی که من میخوام بیشترین رو به من بدی. خب در مسئله پادمان که میگن، پادمان معنی پادمان هست کنترل و نظارت، کنترل و نظارت. الان آقای عبداللهیان میاد و در این مورد میگه این مسئله پادمانی رو فنی کنیم. معنی فنی کردن این هست که آژانس بیاد بگه ما با اون وسائل فنی که تا به حال داشتیم نتیجه آزمایشات ما احتمالاً اشتباه بوده و نتیجه درست نبوده، و جمهوری اسلامی این مسئله که میگه که ما نکردیم بلکه یه نیروی خارجی اومده آلودگی کرده میتونه درست باشه و اینا. خب اینا رو نمیتونه آژانس انجام بده. من به هر صورت در کل مسئله اصلا فقط در این میبینم که الان به هر صورت روسیه و چین این فشار رو دارن روی جمهوری اسلامی که بیرون نیاد الان از این وضع موجود، چون در رابطه با مسئله جنگ اوکراین، ورود ایران به جنگ، این که میگید از وضع موجود بیرون نیاد، منظورتون دقیقاً چیه؟ یعنی از وضع موجود یعنی ترک نکنن میز مذاکره رو کاملا، باز بذارن مثلا این بازی رو ادامه بدن. روسیه و چین مایلن این بازی ادامه داشته باشه تا به یک وضعی نتیجه جنگ اوکراین برای روسیه روشن‌تر بشه. احتمال مذاکرات صلح در 5 ماه آینده بین اوکراین و روسیه داده میشه. اروپایی‌ها امیدوارن با این وضع موجود بتونن به اصطلاح با ایران نوع دیگری روبرو بشن. البته من همونطور که عرض کردم الان جمهوری اسلامی تبدیل به یه نیروی شده که دیگر باید به عنوان یه نیرویی که امنیت کل منطقه رو به خطر خواهد انداخت باش روبرو شد. و دیگه این بازی که اروپایی‌ها دارن میکنن
آشتی میان آمریکا و ایران این نتیجه ظاهری داره. اون جنبه ها و جنبه های امنیتی مسئله رو که الان منطقه و دنیا باش روبروست، اینها رو بهش توجهی نداره. حالا به ابعاد بیشتر این قضیه برمیگردیم آقای براتی. آقای علیزاده، ضمن اینکه اگر نظری دارید در مورد صحبت‌های آقای علیزاده، آقای براتی دارید میشنویم، خود شما فکر می‌کنید که این قضیه به کدوم سمت داره میره و چه عواقبی ممکنه داشته باشه؟ یعنی اشاره شد به اینکه به هر حال مراحل بعدی بحث شورای امنیت هست، بحث برگشتن کل تحریم‌ها هست. در عین صحبت این هم مطرح شد که بخشی از تحریم‌ها که قابل برداشتن بود، به نظر می‌رسه که آمریکایی‌ها تا حد ممکن کم کردند و یا به هر حال ندید گرفتند. قضیه به طور کلی داره به کدوم سمت میره؟ از این مرحله که بگذره، اینجا که همه چیز تمام بشه، گام بعدی چیه؟ ببینید، تیم مذاکره کننده از در داخل و در خارج تحت فشار قرار داره. در داخل از هم جناح خودشون دارای در زیر فشار هستن، چرا که دلواپسان، جبهه پایداری، اینها به برجام 2015 که بسیار امتیازات فراتر از آنچه که الان قرار دست ایران رو بگیره، اون میگفتن خسارت محض، اون برجام رو در مجلس پاره کردن، تاتش زدن. این تیمی که الان رفته با توجه به ضعف‌های تکنیکی که در انجام مذاکرات داشته و تجربه چندانی هم نداشته، مسلماً در گرفتن امتیازها حتی از اون 85% که آقای روحانی گفته بود کمتر خواهد بود. ببینید، باز مثال منو فراموش نکنید، امتیازهای آمریکا مانند یک قطعه یخ هستش، هر چی زمان میگذره آبتر میشه. خب پس بنابراین بایستی اولا جواب همتیمی‌های خودشون بدن که شما چه چیزی رو به دست آوردید. اهمیت دیگه زمان در این قضیه خیلی خیلی زیاد است آقای علیزاده. حالا شما اشاره می‌کنید به مسئله به در واقع اون به تکه یخی که به تدریج داره آب میشه، از سمت دیگر هزینه‌هایی است که بر کشور داره تحمیل میشه. یعنی هر یک روز که این وضعیت بسیار بحرانی ادامه پیدا می‌کنه، بله یه گروهی مرفه‌تر میشن، اونهایی که نان در خون مردم می‌ذارن از تحریم‌ها سودی به جیب میبرند، داستانشون متفاوته. اما وضعیت اقتصاد نحیف ایران بیش از این ادامه داره. یعنی الان غالب کالبد اقتصادی به کشور به شکلی در اومده، مثل یک بیماری است، مثل یک موجودی است که غذا بهش نرسه، دیگه داره از خودش تغذیه میکنه یواش یواش. وضعیت رو اونها چقدر میتونن ادامه بدن؟ بله، من متوجه نکته شما هستم، میخواستم به همین نکته بپردازم. نکته دومی که هستش غیر از اختلاف درونی خودشون، مسئله هستش که شعار این که اقتصاد کشور رو به برجام تکیه نمیزنیم، ادعایی که آقای رئیسی کرده بود، الان پس از یک سال از دولت او کاملا این پوسیدگی این شعار روشن شده، به دلیل اینکه هیچ منابع ارزی وجود نداره که به کشور تزریق بشه. شما نگاه کنید، مطلقاً در این دولت نتوانستن یک دلار جذب سرمایه گذاری خارجی بکنن، در این حال قیمت ارز و کالاها به شدت افزایش پیدا کرده. روشن هستش اون حرفی که آقای روحانی اون سالها زده بود که اقتصاد و نان و آب و برق و همه چی ما به سیاست خارجی هسته‌ای گره خورده، حرف درستی بود. و این شعاری که آقای رئیسی از قوه قضاییه آمده بود، هیچ سوادی هم نداشت در مسئله پرونده هسته‌ای، یه شعار الکی رو داده بودش، متوجه شدن که خب این هم از بین رفته. از طرف دیگه این مسائل دو بعد داخلی، بس بعد خارجیش این هستش که آمریکایی‌ها در ازای دیلی پالیسی ایران از پالیسی استفاده کردن، من اسمشو میذارم سالام اسلایس پالیسی. یعنی همونطور که شما میرید کالباس میخرید، دیدید برش های نازک نازک ازش زده میشه، در واقع داره به شما کالباس رو میفروشه، اما هی ازش برش برداشته شده. قیمتی که شما پرداخت میکنید همون قیمت اصلی است که برای این قطعه کالباس هستش، ولی برش های ازش برداشته شده. آمریکا، ببخشید منظورتون متوجه نشدم از مثال کالباس، اگه ممکنه
ببینیم وقتی دارین یه جنسی میخواییم بریم بخرین، به ازای یک مقدار وزن خاص یه هزینه خاصی شما میپردازید. حالا اینو به شما توی 50 تا برگ کاغذ کالباس نازک بفروشن یا اینو یه جا به تیکه کنن دستتون. اگر اینجوری باشه یعنی عملا آیا در طی زمان آمریکایی‌ها برای یک کالای معین قیمت رو میبرند بالا یا اینکه نه؟ نه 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 نه، قیمت همون قیمت هستش. یعنی در اینجا یعنی ایران بایستی تعهدات هسته‌ای 2015 خودش رو انجام بده. هر آنچه که برجام 2015 بوده شما باید متعهد بشید. اما آنچه که من به عنوان آمریکا میخوام به شما بدم، هی برش‌هایی رو ازش برداشتن. این برش‌ها مثلا از 1700 تحریمی که زمان آقای ترامپ، فقط زمان آقای ترامپ رو داریم صحبت میکنیم، بر ایران گذاشته شده، به گفته جناب براتی 1200 تاش داره برداشته میشه. یعنی عملا 500 تا تحریم دیگه وجود داره. یکی از اون تحریم ها مسئله باقی ماندن نام سپاه پاسداران در لیست سازمان های تروریستی. خود شما نگاه کنید که این یک مورد که تحریم باقی بمونه چه ابعاد بزرگی داره. جالب این استش که آقای علی باقری در 23 فوریه وین رو ترک کرد با وضع این شرط که ما به تعهدی امضا نمی کنیم، برجامی رو باز نمی گردیم مگر اینکه تحریم از سپاه، کلیت سپاه پاسداران برداشته شده باشه. الان امروز متوجه هستیم که نه، این تحریم برداشته نشده. کاملا عقب نشینی کردن. کاملا عقب نشینی کرده. و جمله آخرم که خیلی معنا داره در این فضای مذاکراتی، برای اینکه ببینیم آیا تهران توانسته امتیاز خوبی رو بگیره یا امتیاز خوبی رو نگرفته، شما به یک فاکتور بسیار مهم دقت کنید: روزه سکوت اسرائیل. چرا اسرائیل در این شرایط ساکت هستش؟ چرا اسرائیل که همواره با برجام مخالفت داشت امروز سکوت کرده؟ چرا در این دعوای اسرائیل و غزه که اتفاق افتاد و آقای قاآنی عملا گفت ما جانب غزه رو میگیریم، خب الان بایستی به آقا چرا شما دارید امتیاز به ایران میدید؟ پس اسرائیل هم دریافته امتیازهایی که قرار به ایران داده بشه بسیار امتیازهای اندکی است در ازای تعهدات بزرگ. خب اون نتیجه فعالیتاشو گرفته نگرفته؟ اگر اون چند سایتی که فعالیت اتمی مشکوک درش مشاهده شده و عملا الان زیر سوال هست مطرح شده، جز و اسناد مدارکی است که اسرائیل رو کرده دیگه. اسرائیل نتیجه اون کار رو کرده گرفته، الان اون وقفه‌ای که می‌خواسته اتفاق افتاده. غیر از اینه؟ بله، این همون بحثی بود که پیشتر من اعلان کردم، گفتم که تهران برخی امتیازها رو میتونه بگیره، اما اهرم فشارها روی تهران هست و به دلیل اینکه نتوانستن اهرم فشار از خودشون بردارن، تیم به تهران برگشته تا پاره مذاکرات انجام بده. ممنونم. آقای شما چگونه میبینید؟ به نظر شما وضعیت و این قطع فعلی گفتگوها در این مقطع قدم بعدیش چیه؟ یعنی در گام بعدی ما چند تا سناریو ممکنه داشته باشیم؟ از اینجا به بعد چه اتفاقی داره میفته؟ معنی اینها برای ایران چیه؟ خب از اینجا به بعد، خب پیشنویسی که حالا آقای جوزف بورل ظاهرا مطرح کرده بود و حالا چکشکاری شده به نوعی و طرفین حالا سعی کردن اونجا به دبستان بکنن، خواسته خودشون رو مشخص کنن، اینجا باید به تهران برسه و اینجا آقای خامنه‌ای هستش که به نظر من تصمیم میگیره که آیا این از این مرحله به بعد مذاکرات به چه سمتی خواهد رفت. سناریوهای مختلفی هست و میشه گفتش که ممکنه که این توافق، یعنی احیای برجام محقق بشه، هرچند من بعید میدونم. یعنی حتی خود آقای برت مک‌کورک نماینده خاورمیانه کاخ سفید قبل از ورود مذاکرات ابراز ناامیدی کرده بود، خیلی امیدوار نبود، و حتی آقای رابرت مالی هم نماینده آمریکا در امور ایران هم ابراز در واقع تردید کرده بود نسبت به اینکه بخواد برجام احیا بشه. ولی خب به هر حال این هم یک احتمال هستش که احیای برجام محقق بشه. یک سری تحریم ها رفع خواهد شد به نظر میاد. خب این یک احتمالش ببخشید چون حالا دقیقه 7-8 دقیقه به کل برنامه مونده که تموم بشه، یک بحثش اینه که اینها برگردن به پای مذاکره، یعنی از تهران برگردن بگن ما این متن رو قبول میکنیم. احتمال همین قضیه رو شما چقدر میدونید؟ فکر میکنید که در وضعیت فعلی مسئله پادمان ها حل نشده، یعنی اون چیزی که اصرار میکردن نیست، یعنی عملا بحث پادمان ها گلوشون رو خواهد گرفت به این دلیل که باید توضیح بدن، باید آژانس رو قانع کنن، باید بگن که ما بحث ابعاد نظامی نداشته برنامه اتمیمون، که اون وجود اورانیوم ها در اون سایت های اعلام نشده خودش بزرگترین علامت سوالیه. همچین چیزی اصلا ممکنه؟
خب ببینید بعید هستش، به خاطر اینکه به هر حال یک اهرام فشاری رو جمهوری اسلامی هر بازیگری که واقعا مذاکره میکنه سعی میکنه که برای خودش قائل بشه. یعنی الان بخوام کاملا به تمام خواسته ها مثلا فراموش کنیم که الان جمهوری اسلامی هستش، ولی یک بازیگری که در واقع پای میز مذاکره میاد یک سری اهرام فشار رو برای خودش نگه میداره و بعید به نظر میرسه که تمام خواسته هایی که حالا در این پیشنویس هست شما واقعا نمیدونیم که چه خواسته هایی هست و چه بدبستان هایی میخواد انجام بشه رو جمهوری اسلامی بپذیره. من فکر میکنم چه اهرام های فشاری جمهوری اسلامی داره؟ ببینید سعی میکنه جمهوری اسلامی ببینید یک فضایی رو برای خودش باقی بگذاره که مثلا تشدید در واقع تنش بکنه، یا اینکه همون تو مسئله باج‌خواهی اتمی بخواد این کارها رو انجام بده. و دلیلی که به طور مثال در مورد مسئله پادمان نمیپذیره که در واقع گفته که حتما باید این پرونده تحقیقات آژانس بین‌المللی انرژی در مورد مسئله پادمان باید مخدوم بشه، به خاطر اینکه میخواد نمیخواد کنترل و نظارت روی اون اقداماتی که انجام بشه و یک روزنه‌ای رو برای خودش باقی بذاره که به طور مخفیانه بخواد همچنان برنامه اتمی خودش رو ادامه بده. و شما ببینید من این رو باید بهش اشاره بکنم، ببینید جمهوری اسلامی یک تهدید امنیتی فوری و جدی برای نظام بین‌الملل هست. زمانی که شما یک فردی از مقامات جمهوری اسلامی مثل آقای کمال خرازی که مشاور ارشد آقای خامنه‌ای هستش میاد میگه ما توانایی ساخت بمب اتم رو، توانایی فنی ساخت بمب اتم رو داریم ولی هنوز در این مورد تصمیم نگرفتیم، وقتی آقای محمد اسلامی همین حرف رو تکرار میکنه و در واقع برای مقامات غربی و مقامات اسرائیل تقریبا واضح هستش که جمهوری اسلامی تبدیل میشه در واقع تا امسال یک حداقل بازیگری که در آستانه اتمی شدن هست، خب این مسئله یک بحران امنیتی جدی برای نظام بین‌الملل هستش. و من نمیدونم واقعا این سیاست مماشاتی که اروپا و غرب برای جمهوری اسلامی داره آیا باعث میشه که این خواسته جمهوری اسلامی، یعنی این بحرانی که در واقع ما در پیش رو داریم در واقع روی خودش رو بیشتر و بیشتر نشون میده. من فکر میکنم که این مسئله به این سمت خواهد رفت، یعنی ما بیشتر شاهد بحران خواهیم بود، هرچند بازم با قطعیت نمیشه گفت، ولی من فکر میکنم که تا زمانی که ما این جمهوری اسلامی در واقع هست باورجا هست نه این مذاکرات متوقف میشه، یعنی کاملا این حالا مرگ برجام اعلام میشه، و نه اینکه در واقع طرفین در واقع این مذاکرات یعنی حتی همین وضعیت استاتسکو وضعیت موجود سعی میکنه که غرب جمهوری اسلامی رو نگه داره، یعنی نه بتونه به بمب اتم برسه و نه اینکه در واقع یک توافقی حاصل بشه، و همین وضعیت مبهم باقی خواهد موند. و به نظر من برای غرب خیلی هم بد نیستش، یعنی حتی برای بازیگران دیگه مثل روسیه و چین خیلی بد نیستش اگه بخوایم عقلانی فکر کنیم. جمهوری اسلامی رو همینطوری در واقع در حالت ابهام نگه دارن و در این حال در واقع مواظب باشن که به بمب اتم دسترسی پیدا نکنه، همینطور که ضعیف بشه ایران رو نگه داشت. به نظر من این کمک میکنه برای منافع کشورهای منطقه و قدرت‌های بزرگ. بسیار خوب آقای براتی و آقای علیزاده، هر کدوم کمتر از 2 دقیقه، اگر ممکنه شما هم نظرتون در مورد همین بخش آخر بگید، یعنی به نظر میرسه که این بخش تحلیل آقای به نظر شما چقدر قابل توجه هست که جمهوری اسلامی ضعیف شده ای که در وضعیت موجود ادامه بده، نه بتونه بمب اتم داشته باشه، نه اقتصادش و توان حضورش در عرصه های دیگر جدی بشه، چقدر میتونه واقعا اون نتیجه غایی باشه که همه اینها منافع دیگران رو تضمین میکنه؟ آقای براتی، جمهوری اسلامی بمب اتمی رو خواهد ساخت، عکس العمل های امنیتی هم همکنون از طرف کشورهای منطقه آغاز شده، سفر آقای بایدن به عربستان سعودی یک سفر شکست خورده بود ولی پرنس بن سلمان یک موفقیتی در این مذاکره پیدا کرد و اون این بود که علی‌رغم که تا به حال نور سلاح‌های دفاعی از آمریکا می‌خواستن و می‌گرفتن، الان سلاح‌های فقط دفاعی نمی‌گیرن، سلاح‌های تهاجمی هم خواستن. این وضع جدیدیه، این رقابت جدید رو در کل منطقه به وجود میاره. جمهوری اسلامی با گامی که برداشته تعداد خیلی بیشتری از کشورها رو وادار به عکس العملی خواهد کرد، در نهایت به ضرر جمهوری اسلامی. یعنی معتقد نیستی که در واقع جمهوری اسلامی رو در همین وضعیت نگه خواهند داشت که نه بمب بسازه نه بره، جمهوری اسلامی به این مسیر خواهد رفت و بمبش رو میسازه؟ جمهوری اسلامی رو به عقب خواهند راه با بمب و یا بدون بمب، فقط بمب همه مسئله برای یک کشور نیست. خب حالا فرض کنیم جمهوری اسلامی به بمب دسترسی پیدا بکنه، چه جوری میخوان عقبش بندازن؟ همه تلاشش اینه که بازدارندگی یک بمب بتونه من رو نجات بده، نگه هم داره.
ببینید، داشتن یک بمب و استفاده از بمب یه مسئله دیگری است. اون کشوری که بمب داره و بخواد از اون استفاده کنه، اون مسئله ضربه اول و ضربه دوم هست. معمولا رسم این هست که کشوری که اولین استفاده رو از سلاح اتمی بکنه، حقانیت برای همه کشورهای دیگه وجود آورده اون کشور رو به کلی نابود کنه. همچین چیزی هم نمیخواد جمهوری اسلامی. آقای علیزاده، خیلی خلاصه من بگم که من تصور نمی‌کنم جمهوری اسلامی بتواند انحراف به ساخت بمب اتم داشته باشه. وضعیت جمهوری اسلامی به هیچ وجه نباید به کره شمالی پیدا بکنیم که در اون کشور نه یک اختلاس دیده شده، نه یک نفر دانشمندان اتمیش ترور شده، نه یک به اسناد هسته‌ایش دزدی شده برده شده. وضعیت کره شمالی کشور کاملا یک دست منسجم هستش، یک اراده از بالا که صادر میشه کاملا انجام میشه. جمهوری اسلامی اگرچه شاید در تخیلات خودش آرزوی اینکه بمب اتم رو داشته باشه داره، هیچ کشوری، همه کشورها میخواین داشته باشن، اما در اینکه این رو بخواد محققش بکنه مسلماً ممکن نیست، به دلیل اینکه درش اختلاس هست، فساد مالی هست، صداهای متفاوت شنیده میشود برعکس کره شمالی، به دلیل اینکه رخنه های زیادی در برنامه هسته‌ای ایران شده، به دلیل اینکه دانشمندان هسته‌ایش کشته شدند، به دلایل منطقه. پس من فکر نمی‌کنم تهران به طرف انحراف هسته‌ای بره، ولی خودش رو ناگزیر می‌مونه جام زهر رو بنوشه. به چه معنا؟ به معنای هست یک برجام بسیار ضعیف رو تن بدهد، اگرچه اهرم‌های فشار مثل پادمان هم روی تهران باقی بماند. بسیار خوب. آقای کمتر از یک دقیقه. اگر به نظر من غرب، یعنی آمریکا، نتونه تو همین وضعیت جمهوری اسلامی رو نگه داره، نداره، یعنی همون وضعیتی که گفتم، وضعیت کمای اقتصادی در ایران برای اینکه ضعیف‌تر و ضعیف‌تر بشه و نتونه جمهوری اسلامی به بمب اتم دست پیدا بکنه، اگر ایران، یعنی جمهوری اسلامی بطور مشخص دست پیدا بکنه به بمب اتم، به نظر من باید با آقای بایدن رو در واقع اولین رئیس جمهوری نامید در طول تاریخ آمریکا، یعنی فردی که میشه گفت او پدر بمب اتمی ایران خواهد بود و این به نظر من بزرگترین تهدید امنیتی برای نظم بین‌الملل رو ایجاد خواهد کرد. بسیار خوب، سپاسگزارم از مهمانان این برنامه، مهران براتی و حسین علیزاده، تحلیلگران امور بین‌الملل، و حسین آقای پژوهشگر امور استراتژی. سپاسگزارم از شما که همراه ما بودید و مهمان ما، و سپاسگزارم از شما که بیننده این برنامه بودید. برنامه رو میتونید در یوتیوب ببینید، در تلگرام و ساوندکلاود بشنوید. سپاسگزارم از شما که با هشتگ چشم‌انداز ما رو همراهی می‌کنید. تا دیدار دیگر، وقت شما بخیر. ایام بکنید.